نرگسه مولیدی خودمون یه نگاه کنم سادر بلاسکوه نفه مردینه عکس کنی با کفش از تون کنم فقط توی نام سادر بلاسکوه برسه خوش اومدید بشیدم آقا برام کمی شرمات بانوشا به زرد موهاشو شسته شده این بودن کی بابا واسه این که حق تو نمیتونی بگیری مطالبه کنی به جاش باید مواد بزنیم من
بشین تو قلبم بشین که خوب نشستی حالا عزیزم تو هستی تمام دنیا یک طرف تو یک طرف عزیزم تمام خدا یک طرف تو یک طرف عزیزم آهسته و پیوسته مهرت به دل نشسته حالا جونم به جونت بسته عزیزم طلسم تو قلبم شکسته حالا جونم به جونت بسته عزیزم یه دست خوشگل به افتخار خودتون بزن. بی نهایت سپاسگزارم. بیا این مره بازدار نمازه سادر بلاسوه دم من نه اکسس کنی با کفشت کن کلون فقط توی لحظه سادر بلاسوه ارزشی بایی Acele mağazayı kaşa aldım. بابا واسه این که حق تو نمیتونی بگیری مطالبه کنی به جاش باید مواد بزنی مغزن یه جوری داغیش یه کلمه واسه مرز خیلی ها رفتن ولی خیلی ها دیدن که حتی اندازه یه عدس ندادن تا روی این ناموس مملکت رو منو باف میزنم و نشیدم آقا حسین این برام به کل شهر
به زخمهاشو شسته شده این شکلی دیدی حسین نتانیاهو چه سیاستی رو کشید صندلی اونم مشکی عجب داستانی شده بود نتانیاهو که گفت عشق حواسم بود کلمه رو جانم رفته بود واسه عشق این دوستانی که صدای آره رفته با من دنبالش نمیم شده اینگاه فقط اینترو آجی خود من لور دارم کینگدومه خب این تمام شد چه موقع بی تو انسان نیست سیگارم افتاد خم شدم انسان نیست سیستان آبه مثل 40 سال پیش همه زیر سرخاشو دارن من از نیستم که بهشون میگی گنگستار خیابون فقط بلدن نگیرن یه هنسان خوشونی پاس مهمی معلم چند تو دستت تنگ نباشه مهم نیست شبها در دیوار محله میباره هی فنون تو برو بخون واسه تا پا برمار دهم میبینی ما رو یه روزی بالا کف و به ما هی نری و دیدی شدی با فنو تو پی کشی ماها پی بیت کشی مگه پی کسی دادا پدور ماهانه باشه ماها بردی کشی مگه شما خوب و لشی یادت باشه تا آخرش به پای ما نمیش به ما از اول گفتم با چاقاله دست نده دست تو به سمت هرکی دراز کنی بستته از این تو گرفتم از چی دارم بستمه میزنم بیرون یه روزی پاشی افته از رمه باشه موقع بیتا انسان نیست سیگارم افتاد خم شدم انسان میز سیستان آفیس 40 سال پیش همه زیر سرخاشو دارم شب میشه چشماش چینی قبل شام یه فن زد چند کی فن زده گوشی علی دایی راحتت کردم اصل دلتو گفتم یه تریاج اگر سوالی داری من نبودم
چیه؟ فقط همین جواب رو میدوز پلیس دیگه نمیدونه چطوری باید رمز رو پیدا کنه و یعنی زیر زبون این آدم بکشه. اونا با توجه به همه اطلاعاتی که از ذخیره دارن شروع میکنن به امتحان کردن پسوردهای مختلف بالاخره بعد از 670,000 تلاش موفق میشن گوشت بازی دقیقاً هم نمیدونه پروژه چیه چون قاعدتا بر اساس قوانین حفظ حق شخصی